شو به نیزه، علی را نشان نده، گهواره نیست، دست خودت را تکان نده. به خواب گل خوشگل و نازنینم لالایی، الهی که داغت رو هیچ وقت نبینم لالایی لالایی. دعا کن عزیز دلم تا که بارون بباره، عمو رفته از قشنگم. عمو عباس صدامو میشنوی؟ میخوام باهات حرف بزنم، مثل اون وقتا که منو بغل میکردی، رو پاهات میشستم، موهامو شونه میکردی، تو بغلت منو فشار میدادی، میگفتی عمو قربونت بره. یادته؟ روزای خوبی بود، من اون روزا رو خیلی دوست دارم. اون وقتا که همه با هم بودیم، داداش علی بود، قاسم بود، عبدالله و اصغر بودن، همه بودن، بابا بود. یادته؟ عمه میگه همه شما یه جایی، کاش ما هم میومدیم پیش شما، اینجا اصلا خوب نیست، ما خیلی تنهاییم. تازه یه چیزایی هم هست سکینه جون گفته بهت نگم، میگه اگه بهت بگم دق میکنی. تازه میگه ما به عمو عباس نباید میگفتیم بره آب بیاره، میگه ما عمو رو خجالتش دادیم، ولی ما که نمیخواستیم این کارو بکنیم. میدونی عمو جونم، آخه علی اصلا خیلی گریه میکرد، خب منم دلم براش خیلی میسود. حالا مادرشم که ندیدی و الا به همون حق میدادی. راستی الان علی اصغر پیش شماست. آخه من یه سر کوچولو رو نیزه دیدم، خیلی شبیهش بود، ولی عمو جون و سکینه جون میگن داداش کوچولو بغل توه. شایدم، آخه این روزا چشم خوب نمیبینه. تازه سکینه جون گفته اینا رو هم بهت نگم، ولی
فکر میکنم شما ما رو میبینید. آخه از اون بالا شما که به نیزه ها هستید خوب میتونید ما رو ببینید. البته اگه قول بدی چشاتو نبندی. شاید به خاطر این چشاتو میبندی که نتونستی برای ما آب بیاری، یا شایدم به خاطر اینکه ما معجر نداریم، دوست نداریم ما رو اینجوری ببینیم. شایدم به خاطر این زنجیرایی که به دست و پامون بستن نمیخوایم ما رو اینجوری ببینیم. ولی عمو جون، من خیلی دوست دارم چشاتو ببینم. آخه تو قشنگترین و مهربونترین و قویترین عموی دنیا هستی. چشاتو واکن و منو ببین. اصلا نمیخواد دیگه برا ما آب بیاری. عمو جونم، من دیگه آب نمیخوام. عمو جون. چه میخواهد؟ ساکتش کنید! خاموش! ببینید این بچه چه میخواهد؟ خاموشش کنید! خدایا چیست؟ معلوم است چه غلطی میکنید اینجا؟ دکتر نیستی. دکترک بهانه میآورد. خواب کرده. سبایش رو ببرید. چه میخواد؟ گرسنه نیست.